برگ مو رو با این روش برای مدت طولانی تر و تازه نگه دار. با اکوکوک همراه باشید. برگ‌های مو رو داخل ظرف آب بذارید. نمک اضافه کنید و بشورید. دم برگا رو جدا کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضو کانال اکوکوک باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. یه دسته برگ رو روی سلفون بذارید و مثل فیلم بپیچید. تا جایی که میتونید برگا رو خشک و بعد نایلون پیچ کنید. داخل ظرف دردار بچینید. توی فریزر نگهداری کنید. وقتی از فریزر بیرون آوردین تا وقتی کامل یخش باز نشده نایلون رو جدا نکنید. به همین قشنگی و راحتی. اگه از این آموزش خوشتون اومد باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.